تلاش کرده. یکم لایک بهترین. زحمت برای لایکو. افهم حبت سازن سلامتیون خوبه. ساز خدا را شکر رحمت شما سازن خوبن. آوازه من رفتیسته پر محبت یکم باری خیلی افیر هوی دادم قصرفان نرفتیسته. شید اومدیسته باشه. شما سازن کدکتون سازن پر محبت سلامتیون خوبه. این حرفان بجه باشن همه دومون چند قبل افیر من کرده این کار روزی افیر هم چیکار میشه چیکار نیست شکر ناش خدا نگاه داره خدا شکر ساز شده باشه. باز میگن همین بسیارن توجیکستان ده خیلی احتیاط کنه اختنا به مادر. سلام علیکم و علیکم سلام. سلام چرا لایک رحمت برای لایک خدا بسیاره. ما هم قد خواهرم تست از گام میزنم آقایم خیلی گفته که بیاد بسیار شسته روز بارم شما دین همه کس از حوزه خوبی. سلام علیکم و علیکم سلام شما دین. پنجم لایک رحمت برای لایک. سلام اپا حسازین و علیکم سلام ساز خدا را شکر رحمت شما سازین خوبی.
اپم ها باش شما دوجه وای نکدیسی تاجیکستان خیلی اوکالی واکسینه چیه مسکوت امی کدامی که کار میکنه اما آدم رو وای که مجبور کدیسیم که روین اوکال کننده ام واکسینه زحمت باشه میشه زحمت شما وقت باشه شما نکدینه شما لایک سلام و علیکم سلام خوش اومدین رحمت برای لایکو اما شوهرم کدن و بود دو کال میکنین چند تا که نمیدونم یک تاشا کدن با یکم چیزا رو باید رفته بکنه کال نه باید میگم هیچ داده نمیدونم کلا چیه که رفته کدن شوهرم یک تاشا گفتم با یکم دو پتیسه میری من سازه میگه دو بار میکنم یک بار شکدن اکو هیچی نشنه چشم اصلا بگفتن تمپراتورا میکنی کیم چی میکنی بکیم هیچی نشنه تمپراتورا باینم لطا پجان ساز خود رحمن شما خورسید فرزنده همانه و نشانه الحمدلله شکر شما خوبین همه جا یک خیلی اومده تمپراتورا میکنم هم خیلی گفتن اکیمو اکا اینو هیچی نشنه که اما ساز باشین الهی سلام هفتم لایک و علیکم سلام حسین جان سازی سلامتیت خوبه رحمت برای لایکو فکر کنم مردم هم خبیثه سازیم پیشروی کانالاتون چی خیلی ساعتاتون چی جمعش لیسته دخترها سیلک قربونه میشم شما هم شبه شما سیلکتون آورده نمیتونه پیم ها بدن کلوش نداره نه اکی ایجا چی خیلی کلوش میداده باشم من خیلی افیر یکم بار کدیستم تلفونم کدید من خیلی افیر یکم بار کدیستم ایگی جایی دا کلوش میداده باشم فرمده بجا کی میدونه ایره سلام علیکم صبرین ایجا چی خیلی وای میتیان کلوش خیلی افیر من نمیتونم نفهمیدم اپم ها بعد کلوش چی میگون کجاشو بجخمکه ای دیوم تلفن تون ای همو تلفن افی رفته سای ای هوای دادم میتونم یا کی ای افی دا دست من کنی وای چکم یا با شاید گرفتم انامین کلوچه کجا را بجکم روی همو ویا اون کروژا که کو کروگلی صورت خمایتوست صورت همون گلاونی ویا سلام علیکم نه کی جوره نمیدونم باور کنی نه ای فقط ایتیل ای افیر رفته سای وای
شید افیری که رفتی تلفن افیر رفتی ای رفته است افیر وزی ما هوا یکی جوشه جکن اینه خیلی قدستم اینجا ده 3 توچکا برآمدستم 3 توچکا را جکم 3 توچکا را جکیدم چون چی برآمدی جا در بالای هوا آدم زیرتی پیدا فهمم اینجا ده نشون نداده است اسم سراخه ای تلفنی که افیر رفته است من ندیدستم اسمسو هیچ کاره ای تلفن ای دستنگیدان ها بازی بکنی در بالای هوایشون چقی فهمم ای دستنگی قدیمی شده اینه در بالای من نمیشه که بودیم اپای محبت همینجا باشه کنی بنویسه با فکرم کلوش دودم دونه یاد گرفتم رحمتی کلام چیزا میشه سیلکای من زکریپیت کنه انا سیلکا را چخیلی زکریپیت میکنن ایشم نمیدونم در بالای همین نامتون بایکنم بچقم چی میشه کرده نمیشه و ده افیر کرده نمیشه میگه به فکر زکریپیت انا کلوش تو نیستم دوده اما که زکریپی چه نمیتونم با نفهمیدم شیشه من زکریپی ده هیچ یاد نگرفتم نکیم 11 لایک سلام و علیکم سلام رحمت برای لایک زکریپی تا نتونستم زکریپیت کرده منم نمیتونم زکریپیت کرده در بالای زیر کنید این آخه زیر کردم که جدا اینجا پاجال удалить заблокировать ползает میگه دلیل زکریپیت سپشنی هم باشه که خواهی امرا میجیکم چیزشی در نمیدونم شید هوای بوده ایشم یاد گرفته این بلوش 12 لایک سلام علیکم و علیکم سلام خوش آمده رحمت برای لایکاتون 13 خوبین میگه 13 لایک رحمت برای لایکو بازی شما دام کلوش میدیم 100 افران خوش آمدین در جان سازین سلامتیتون خوبه شکرانه خدا سازیم شما سازین تنجین ساز خدا بشکر رحمت سلام سازین خوبین دخترها همه کسا ساز خدا را شکر رحمت سلام علیکم همه دوستانی اپاجانی انا ایودام دامازی کلوش بتیان اینه کلوش دادم همه تونده چی نمیدونم چی خودم چه کدگی ویدیو رو اونو کارتوشکا بیرونه بفکرمی hayot man burmadan video kim kadın vakti aleyküm selam rahman öpeceğim şuna tamam nasıl işte şuma çıkan هم اساس خدا را شکر پاپوگای سوزه همه یک لایک مونید کی کدسته خدم کدسته اف ویان ویدیو کیم کدوم وقتا
Şimdi چیره؟ نمیفهمیده. شما در شما در نه چی با؟ Garmi da min biraya ki ba. Ham qabu garma ki. Kartoshka ra didam havas کنم که Apoi محبت ne video na parte of teste ozi uqan. Ne nabod. خیلی olsuz میشین. با مپتن سلام علیکم و علیکم سلام. مرحمت کشتون دارم کلوچه گیره نه بری بالا گذاریم. لایکی فیلمونه نیوتون نبره. منم دیدم کشت. بریدم. اما جان یک جهان سپاس برای دستگیری сообщество من شما ماندم مرادلا به فکرم بیننده دینا نمانده بودم همه روز گفتم میمونم در آمده ماندم نمانده باشم اگر نمیسته روز ترمونم من به فکر ماندم شما همه روز چند کسا ماندم آخه من همینجا دستم کار محل کارات مکدن گیرین صبری چکده نماندم تون сообщество سلام و علیکم سلام شما نه یکون صبح زد بجون خیک جهان سپاس میمونم تون خفه نشوین وقتی ما بای کدبدم نمیدونم چی بانشده 16 لایک سلام علیکم و علیکم سلام خوش اومدید نکلشتم و علیکم سلام بجان سازین خوبه خفه نشوین بود درجون وای میکنم میمونم تو نه сообщество ده ویدیو تو نمیمونم آپاشکم میری منی مایل بیه سلام علیکم همه کسا سازین خوبه دوستان و علیکم سلام رحمت ساز خدا با شکر شما سازین خوبه دگونه در درانی این چی موندی در درونش وای بود کن وارنی این بالا شکلاته وارنی مالینه بود به فکرم مالینه بود فهمم
ویدیو ندارم دستگیری کنین لایک زد ویدیو ما صبح کنین مالگم نیسته هر روز یک تگیش است میمانم سابشتوه هیچ خیلی بامازه حواسم رفت دخترها همه کسه اینجا دیر نمونده نه وقتشم ایفیرم رفت سه کمتر روزی گذشت دوباره وعلیکم سلام بجا همی کسی برگیره شبکه یکم بالا داشته باشه حواظ کردی Orada chillavot кашов каде. Eve сообществом ondan var eve. Elhamdülillah nasıl paramlar da bacım nasıl. Сообществом ما نموندم شب به فکرم برای همون دینا گفته بود ایودم برو اومده ای روز موندم و نمیدونم میگه نیست یکو در сообщество شبه نشده چون موقعی ماشالله بهتری ناز باشه добре سلام کرونا وقتشون نرم نمیمونم این گوشه ازت خبر добре добре пашка манджа موندم کن زحمتی کردم با پیتزا یک پشکه دست ما درست کرده گرفته خوردن گیرین مرحمت اینه پیتزا بوده سلام سلام زمیره جون سوزی سلامتیت خوبه هستی همینجا ده کم نما شده رفتی دوستان دستگیری کنیم مرم نه هم دیگر ده اپنا شوید کسی که میدونش دیگه سخن کنی بود میمون ساز رحمه شما ساز خدا را شکر ما سازه زمیره جون گشتیم نمیجا دفتم یک ایفیر کنم داونای فیر نکده بودم رفتم با بیاین خیر علیکم سلام بچه سوزه خوبه زمیره جون
زنگ زدم میام بازی محلش نماز کن همه ناز خدا بشکر خدا چی خیلی زمیره جان کودکو چی خیلی انسازم خوش آمدی نفر جان باید منه خوش آمدی میگه شبکه دیگه نبیم چی به در کجا چیزی میگه برادر سازی خوبی کارات نازن سلام دکنه و علیکم سلام خوش آمدی استیاکم لایک رحمت برای لایک کن رحمت بجوش کنه خدا ناز شما تیجیچکا پجان سلام سزن خوبه چکا پجان خوش آمدی دکنه جان سزن ساز خدا را شکر همه شما سزن سلامتون خوبه دوبری ساز لازم شما سزن چکا پجان دینا دارم دستگیری کنه مهمونای السلام علیکم و علیکم سلام خوش آمده دکنه جان زکری پیت باز این اشماره میمونم اگه اشماره زکری پیت کنم وای خودش گم میشه نمیدونم ما یکم بار زکری پیت کردم یا که وای او دلیل میکنن سلام علیکم و علیکم سلام چه فیر دستا بازی کلشتم میتیم نه کلش دادم تو نه پنجه میمونم من نمیدونم زکری پیچ میمونم انا ما هم یکم باشید کلیسا با فکرم ایره او دلیل میکنیم رو دلو گپ زن ایره زکری پیتا او دلیل میکنیم بعد وای میشه رحمت برای ثواب که صبری نی مهمونا را کو قچون گاو زن انگلیسی نویسی چی نویسی من نمیفهم سلام سازی خوبی اون سمیرا قچون گاو زد نه دیگر رحمانه میشه دیگر رحمانه می خودش گم میشه بازی کنی سلامت باشه کنی بازی نه من دیگر رحمان چی گپ شید نشید با فکرم دیگر ماندم نشید به فکرم ایره او دلیل میکنی بعد ویا میمونی زمیره سازی میگه صبر چند صبح کنه منم ویدیو کردین ای زبلاکیروید کردم دیدی آخی من گفتم نمیتونم مگه چه هوی کنم ای زبلاکیروید بالای همون نامشتا جی قیدم همون جای ویا ماندم نشید هم وایش گم شد رفت بیچرال خفه شده من سلام صبر نگه جانم یک بار دیگر زیر کنید بالای نامی هوایده زیر کدوم هیچی تماما وای نشریسته میگه کلوش هیچ دودا نمیتونی ایده دیگه заблокирует
شرمندک می چقدر زبلاکیت میپرم از اینه بچه اقدام خوش بودیم روز بخیر پلیسانی عزیز شهلا بخوجه روز شما رو بخیر اپه شهلا کانالی چون باشه اپه شهلا ای کانالی رادیو آزادی اوکی خطا شهلا این بود همه کسا خوب مخلصم خدا با شکر ساز هم منو شما ساز نپه شهلا سلامتتون خوبه ما وای آدم короче заблокировать کردم چه خیلی заблокировать بگیرم به چرا چی شده افیروی ما اومده اینه یک بار دیگه در بالای نامش چقیدم وای برومد закрепить другой сообщение میگه کنی کنه میشوم هوای هم میگم هوای خجم باشه دیگه کس خیلی محروم شدم سلام 27 لایک و علیکم سلام خاله جان سازن سلامتتون خوبه این هم از به ایس کلوچ ندارم که زکری پیچه از کلوچ میتیم تو انا کلوچ دادم سازه اپای شلوم اپای شلوم خچون بودن یه کانالی چی بود نمیدونم اومده رحمت جونم دستگیری کنه من خدا جان دستگیری میکنیم همه ویدیوتون هم میبینم کن یک ثواب شد میمونم ویدیوتون نمیدونم خودم پای میکنه میبینی یا نه خدا جان سوزه سلامتی خوبه کلوش دادم تو نه که ایره و دلیت کنم ایسری نه با فکرم زکریپیت کنم شما یا کجیشکه سلام و علیکم سلام سوزن نازن ساز خدا بشکر همه شما سوزن خوبه کم سلام درست سلام و علیکم سلام سو کالی دستوسی کالی تو میتیم نه کالی دادم تو نکریا مرا دیدستی ادمین که دیدستم تو کلوشتون دادم دوکومنت من نیستم میرم مایل آرزو این ببین دیدستم شما را همه تونه دیدستم دیدستم که نشود اما نمیشه ادمین که این ویدیو کیم که اینه برای اون برف و مرف همش پرمد است نمیدونم خیلی کسی بود که درم ماشاءالله خودش بود یا کی بود اما باید ندارم خچون باشم به فکرم دیگه کس بودم
درخشان سازی چی بود؟ همه کسا خوش آمدین. خوش نموشن تجیچ که از دیگر کنید. ایرا چیکو کنم دالی چی؟ اخی یکون وایروی کنن؟ یکون چی نویسن که ما کلوش دادم شونه. ایسر نه زکریپیت کنم. نخدا که خوش آمدی سازی سلامتیت خوبه. کاری سیلکا مونین میگه. سلام اپا جان سازین با علیکم سلام. زکریپیت کنید. سیلکا نپرداختن اخی. من کلوش دادم شونه رفتم به فکرم. خوبه از آمده. خوب نشوه میگم. چیکاری فروش زمان شدم میگم. چقدر کنم سبینا جان جانی چوکتی کجا ایراتا اما جگوری داریم بعد ما میشیم چکار فروش هم میگه زمین اپا جان دستگیری کنیم تا وای اومدن خیلی نکیره کنیم خلای از همه رو وای کنیم زکریپی کانال شون دادر اومدن بجای زکریپی کاری کنیم زکریپی دروگه تو غوری زکریپیت کردم یا نه تا نیستم چند پول یک کیلو جگوری چند پول نمید نمیرم نمیستی صبری بسیار جان با تو نیست باشی نیست نیست صبرین تو غوری کدوم زکریپیته مایلی میگه زمیرم زنباش کدومی سیلکا کنه زکریپیدن باز بسکنی سیلکاش خیلی میشه سیلکا دمه جکن وای میبرویم دوری کانالشون میدرم یا کرناتونی قینده اما کنی با فکر میدفش اما شد و یک از سناریستگی بوشه اسمیس نمیشده بعدی خواه از امازه باش ما میمونیم که تجیش که باید وقتی بایتون کدوم که بودالی چیده من نازمونه من رفتم من در کار نرم هست مجم نمیره نرسیم آسیا با گروپا میکنیم اوکی مایلش در نسته پیزا نواز
زکریپیت کنیم. ها فهمیدم همه خیلی بازی نکردم تو نیستم اکنال کم کم یاد گرفتم زکریپیتم. Sabrina da mi tim numerora. سیون لایک رحمت برای لایک با جان سازی سلامتیت خوبه خوش اومده همه با سلام زمیره شما من شدگی زمیره رفت و فکرم ولی همه شاید میدونم رسیبتی میشه کاش که همه کسی خونه این سازه میده ساز خدا رو شکر افیر که ها افیر کردیم اگه چند قبل افیر نبود باید افیر میکردم کاری بلاک شدم که میگه تلویزیون خوبی تلویزیون رفت و فکرم خیلی گفتم کار دارم چی گفتم اپریزی بسازی میگه تمام زمان سنت دیگر بسازیم دیگه ساز خدا رو شکر خونه آمدگیم دخترم آمده چه دم اختم تو قروز در زمین خونه ده زیخش داشتم دروی با همی چار دیواله خونه الله ساز نوشون سازیم در او کشلوق آموختشتم حوالی سهر میخیزی حوالی کشود میبره بوده هوای توزه ایجاد دیجا بخیزی هم چار دیوال با هم یه رفتنه پوششتنه میکرده من حضور زنی همزار نصیب پگه خواهرم یا نمیدونم یا پگه میرم بوده چه یا پگه دیگهش میرم لیکن نمیستم شوارم تسه میبرم تپو میگرده میایم خونه خوناتون حوالیه یا زیبا جان آنو دروی سیکسه هیچ کارم نیست خواهم یک چی کو ویدیوی کیم کدام وقت خیلی پلیلیستم ایکو هم خاله افیرا نمیدونستم یاد دادم ما که هم خاله افیرا را هوی دادم وزی هوای زمستون برف خونه که بو میوید بو مقطع سر میشه سر برف کودکم میبری در خونه که تپر تپر کرده دوی برفو میوری و همی بود کنی کلام یا بچید کنی دیگه شما
نمیدونم که شاید مهمون شوی میگه که باعثیه که بارون که هم هر وقت باری رحمت 31 لایک سلام علیکم و علیکم سلام رحمت برای لایک حالی نغز خیلی حالی زور من چند روز بچه استودم خسور بخیر اینجا اومدم هایزی خیلی اومدم درست فقط گریه کردم هایزی کشتنه سفید نمیشه که خیلی ها سلام باشی باور کنه ها صبح حالی مشخی خونه سکسی بیزی نفس گیرم میخیزی با کودکم نیست وحشی چند سه روز چه چهار سیر اومدم ایده چه تمام بیرون اومدم باور کنه رو خانه در ترمه یخ منطقه در خونه یکم چشم خوردن تم نمیفره با هوا گرمه اوقات روغنی تمام نمیفره یکم سالاد هم خیلی چیز کمتر شما باید بسیم سلام سازه و علیکم سلام ساز خدا بشکر همه چون سازه مرسی و علیکم سلام اومد زنگیری بسی نیتی بود نمیدونم دوباره اومدیم خونه چور دیوار نگه اومدم یعنی چور دیوار با اومده راست چی بگیم ولی چهار دیوار نمیشته دیگه هیچی کار برم نیسته هیچ کنه یخنم توقع رنگی پاپوگای مونده دوری کلید کم اخکم نادر
هیچ اینجا دخترم نیومد آخه وای ما هم کارو هم گرگر کردستم آچی خالی بایزی نکایستم گفت زدستم خود دختر من نصیب روزی پاگه خواهرم نصیب توچکستان بیا اگر یه شب پاگه میرم یا پاگه دیگه میرم در چه با تو بگرم میگرده میریم نمیمونم ایده فرستیدن با کودکم میگیریم کیفیره ایده هیچ گم نتره همیشه به همونه مادرش aynı istenir. Kelin ama نشناختم میره یک تا در گروه ها بود هوای باشن و کنکورس بازی میکردیم من چون مدینه بود بفکرم شکرانم چی بود سلام علیکم سازی سابرینا همون باشه ای کلین در گروه همون بود اکو علیکم سلام شما کی این نمیجه در این نمی یک تا نمیسی سه چیه انگلیسی کلین تیجه چیه نموشم خالیه من انگلیسی را قصازم نمیدونم دوچگه اینه ده میخونم همون را گفتستم هوای هم گلاونیشون تسی زلیش میکنن بای میکنم یک صورتی تورتک بوده والده گلاونیشون کو ها ای خیلی انفیرو دا میگم هر خیاب خطورم این دیزده هرچی کشیدن گرفته درسته دیزده
رمیش صبح خیلی این کنکورس اول چند کنکورس اشتراک کردم گروپا هم مقدشون نیستشون دیگه چی میگه شما همون گروپ را بدین هوایه نامتون وای بکن مدینه به فکرم چی بود؟ شما نمیدونم خیلی چون ممکن هم باشه اونا شگه شما در ممکن چی نمیختم نامی کی چی دیسین کنم نامتون با انگلیسی نم کانال چه با تو چی بنویس چه کلمه تجه هنه تجه پیرت تجه نه وای نبودین شما بخشیش وقتی ممکن اگه وای نویستگی همه بخشم همه نسا سوزی میگم سمیتون سمیتون شما مشکل آبونه هستم نماز منم شدم زورم رو نکنه چی پوری کدی صبرنه چی شما را محلش بازیم نه آش با قایده و قانوش با نخط همه چیش خیلی نه چی اصلا نمیگه چی ده تنگه مرا پراتیفتی سوزی میگم خب چیکار دارم ساز چم درش کرده چم فقط هم ما وای میرم خونه دادن میرم دچم خواهر ما تو چکستون میره خط جیانه دخترشش خطی نخطر گفته اچم هم همونجا میرم
ایده همونجا همه کسا میگذارم من نمیمونم بستیم شکرانه ساز رحمت دست پش رو الفيلة نستنى روستا نختار شما که جمعه زرندگی نیفیره من دانسته ما افیرتون ده هستم کو یا افیرتون اسپیت کردم درو منو خیلی نبودگی افیرون ده بو میدرم لایک کامیتری میکنم چی وقتی افیر میکنی که اسپیت نمیکنم درو مدام دم چون من نمیدونم بخش شوخی میگی تماشا میکنم یک تا خیلی بیایم اوه بچه یکی جو بیایم تا خیلی خوب بس سلام علیکم دوستان و علیکم سلام شما ده دیوچ کیس سلام میگم افراد بنا آماده خدا رو بیس شما هم در پناه خدا باشه با بیای و علیکم سلام از کیفی با برای کلاید ما رفتم محل با بیای شما در پناه خدا خوش باشه دیر نکرده خالی افیل نه سر شد رفتسته بکنیم ساعت بفکر من نختک خدا میکنم ویدیوی نم نسلی نه لایک باستم خوشم خوش باشم با
عجیب شد که ها بخب کردم نمیدونم برای چی تیخی چست شید همشو پرست به فکر ما Sabrina که افیره بوی دادم کنم گام میزنم آوازای خودم گشته آمدی سر گفته واقعا بچه ای را با چی خالی کنم آوازم گم شد بعدی خیلی پس کردم که آوازم گم شد افیر تا سهره ها افیر تا سهر حق میره تا شوهر اومدنم خیلی بزوق میشه و یا قریب کور اومدن شد به زوق میکنه میمونه میسته یعنی چی گپ میشه دیوش که اسکولا با سیلکتون اما نه وای کنم زکریپیتون کنم دیوش که اسکولا ناس دیوش که اسکولا من حواسم افیر کنم بکنه یا خشمورم کم تر بد ترک یا که وزی هم باشه بکشته بوی تیه رفتن گیره هم خیلی افیر نغز دقیقیت نم چی میو خیلی پلیلیست رو میمونی رفتن میگرفته خیلی نغز دیگه فقط افیر میکن کم تر ساعتم تیز جمع شود برای یوتیوب یکم نقل کنید من در چیشا نقل کنیم اوکی بگونا
من این همه افیر نمیدونستم، یاد دادم مخه یادش گرفتم. بسیار چیزاشو نمیدونستم. ای وای من من هیچ نمیفهمیدم. لیکن بعد استاد همین کنکورس دا بازی کردیم برای подписчик جمع کردم. ای همونجا وای اومد. اون چیزا نمیفهمم. من هم نمیفهمیدم هیچ. بعد подписчик نداشتم. کنکورس دا بازی کردم که подписчик بیاد. چند تا کنکورس دا بگیم من خیلی برای подписчик спонсор شدم. بعد подписчик را جمع کردم. 1000 подписчики کردم وایم هوشی. сообщество بعد افیر یوتیوب خودش هوشید اکه ساعت یوتیوب جمع کردستم. همین خیلی چیزوش یوتیوب دیگه چی ویدیوی خطا میمونی دیگر کسا رو نمونی که جلبه نداشته باشه. بعد ویدیوی جلبه دار من اول نمیدونستم ویدیوی جلبه دار بسیار بودم. همه هوایورا من удалить کردم. بعد فهمیدم که وای удалить کردم نه کنی удалить هم میشده. وقتی удалить میکنی ساعتات هم کم میکنه یوتیوب. اما تворческий یوتیوب میداره. یوتیوب خودش موزیکای هر خیلی اونا پیونات میتیه. خیلی خوش رو نیست معقولی دیلید نبگیم. هوای موزیکا رو میمونی اون ویدیو تا удалить نمیکنی میسته. بعد جلبت گم میشه بگیم. ای همون ویدیو جلبش گم میشه. هم خیلی چیزا رو من نمیدونستم. راستی همش یاد گرفتم. می کنکورسا دا که اشتراک کردم گروپاش دیدم. بعد هم دخترایی که پیش رفته بودن همش هم فهموندن. بازی بس کردم کنکورس گردیده. اخیرا اون کنکورس پخت و پزای خانگی بود. هوای دا اشتراک کردم. اما چیز افیرو رو هم هوی شد. بعد پیسچیکشم جمع شد. بعد دیگه بای نکردم. کدی همی ساعت جمع کردستم. بعد میگن 1 سال دا باید ساعتاتا بود کنی. 4000 ساعته. 4000 ساعته که بود نکنی وای میشه. چند ساعتی که جمع کردگی هوایو همش نیست میشیدیم. با ای سری 9 ساعت جمع میکنی. هم خیلی چیزا یوتیوب کارش. با رکلام چند بار خریده بودم برای подписчик بیا گفتم. رکلام همی کانالای پیشرفته بگیم. زنکای توجیکای خونه. خیلی بینم. چی با میره وین زکریپیت کده بدم مشمورم. باز با زکریپیت هم نگم سیلکه کانال تونه بیارین. الان در همون گروه خرید کنه میتونه. ها نمرتون وای کنه. صبری نمیشه در این نمرش بگی. اون گروه پدا قشیر هم به همه فهمونن تون دختر. ها دیدم دگونه جان. من خیلی خفه شدین چی بلا. السلام علیکم و علیکم سلام. چیزی جوابی تو خوش اومده. نمرتون رو نویسین ازی. صبری نمیشه باشی نمرش اسکرین که بگی. با گروه پدا добавить که این همی صبرینه و یا این همی پروست دستوبنا در همون گروه ادمینه. بسیار زنه که با подписаться میکنن تو. چیزایی که نمیدونی میگن همه با. سلام و علیکم سلام. شما من همه سلامت باشید. نه همین اومدین که سلام داده. من شما ده سرازا کلوچه داده بودم.
همه کسی میاد داره خودشون گفتم ما کلوچه میتیم این نمیره وزی همین خبایتی سکرین کنه این هم سکرین کردم فراتون او دلیت کنه نمیره تو نکن گرفتم از وای سابینه میگم وایتون میکنه در واتساپ میکنه در بابید میکنه گروه ده من دم اون نشوی نگه نه همه دو نشوین در کانالی اما تیجیش کن بوش مادر یا نمیشه نمیره تو نگرفتم میگم نسبی انشالله همین روز در بابید میکنه تون گروه ده نشده من داشما آبونا نیستم بله اگه ویدیوم در کامنت مونه نش آبونا نباشم آبوناتون میشم سوا پشت سوا میمونم تا نصیب انشالله اگه ویدیوتونه نه نیست معلش میشم آبونا بازی هم خیلی بشه از نسل کتنا دیخ میدونم بایدون میشه با فکر میخینه میشه مذکر سلام علیکم سی پنج و علیکم سلام خوش آمده رحمت بر علیکم رحمت دارم سلامت باشه سیلکتونم بیارم بدتر اگه ذکر پید میکنم شما را دیوچکه سلام و علیکم سلام هزار احمد جان سلامت باشه سازه خوبین ساز خدا بشکر رحمت شما سازه خوبین در همه کسا خوب هستین همه ساز خدا را شکر رحمت آمدم خوش آمده چند کس پرسیدن تون که شما уже رفته بوده پای زیبو پرسیدتون زیبو نیست وای بفکرم کنم ما زیبو جان نگمش بچه ها نمزدن خوبم ساز خدا را شکر رحمت دارم همین بفیل چه خیلی میکنم من نفهمونی نه خدا کیم کانال سال نمیروم کانال ناو شدگی باشیم با پروگرام را میشوه افیر هوی کده لیکن من با پروگرام یکم بار نکردم افیر راستی نمیدونم مهمانی بیاین میگم بیاین با کی با نمیجه چند کس پرسیدم
خب من فرصة ما فرصة چی بنه یعنی که بدنم بنده چی با خفا کردن تو ما آخه افیری با پروگرام را نمیدونم افیری وای امی خد یوتیوب افیری خد یوتیوب هزار подписчики چکی جمع کردین وای خودش یوتیوب افیرتون های میشه بی پروگرام در یکون گروپ هنستین شما همونجا دخترها بسیارش وای میکنن کوی با مزه کردید شده خفا کردین گفته ترسیدم گفتم چی با همین گروپ ها در دخترها در یکون گروپ خوش باشه وای میکنن میفهمون انتونم بسیارش با پروگرام میکنن Sabrina اینجا داو دخترک کو دیوچکا اسکولا پانایسته که بد انا وای نگه دا گروپا دا باوید کنین ما وای کدم سکرین کدم نومروشه اول دا واتساپ روید میکنم چیکشه خوشش که خیر ما رفتم کنین آرام میکنم میشه ما نخشم مدیم با بیان خیر رفتا گروپا دا نیستم خیر ها قاینا نومراتون وای کنین ام جه بنویسی در سکرین کده میگیریم با بگیرین و دلیل کنین نمیتونه گروپ را دباویتون کنن با دمو وای میکنن подписаться میکنن تو یکون چی ندونستگی تو نمیفهمم انیق معلش سکرین کده این نمره دخترم سکرین میکنم اوکی ایمان نداره کیره میگی زمیره باز دا واتساپ روی کنم نمیشه همه هم گروه کده نمیگیرین میگیرین نمره تنفرده سکر سبب میکنه اون گروه کده داریم من هم دارم ایمان واتساپ ایمان دارم واتساپ ندارم واتساپ شما گروپ دا بسیارن ای جانمی یکی دخترو بسیارن ای گروپا بخی دایمی درونی یوتیوب دا بلوگی رو بگی نمیره 34 تا گروپا دا سیلکره چی خیلی بام میکنن سیلکره چی خیلی میکنن صبری معلوم بروم دا اول ایفیرو تا بکشتم سیلکا به بروم زب فرودم بروم دا رفت سلام علیکم زمین ایسا کدوش دادم تنم علیکم سلام خودمون این گروپ میکنیم فقط برای کارگزاری و شوخی کنی بسیار مالکم نیست نمیشه دخترم نابه سازن ساز خدا را شکر رحمت شما سازن خوبه
کانالتون در این و دیلیت را زیر کنین بعد کپی روی کنین دیگه سیلکه را گفته استه هم فکر نکنی من همون گروه دکو خوش کنین دکونه محلا نمیرد ننویسه خوش تون نکنی ادمی قلبی ده کبیز توش چنه نشون ویدیو خوراکای کسی میکنیم یکی بکنه روان نمیره را پرتیم کلید چند کسی گروپا ده چند کسی صبرین گروپا ده 34 تا نمیدونم 30 چند گروپا جا یک گروپا برای پلیلیست میمونه ساعت جمع شده یک گروپا پروستا همین دستگیری ویدیو را میپرده دستگیری میکنن ویدیو تا تماشا میکنن کامنتاری هم میمونن گالوپسی با کارتوشکا بوده یا گالوپسی با کارتوشکا وقتی که بالگرز گیره باشه با کارتوشکا خیلی میکنی هم خیلی این دستگیری میکنی ساوبشتوا میمونی ویدیو را تا آخرش تماشا میکنن این خیلی هم گروپا 32 کس میگه دست نفتاده کنه نه خواه جمعه نه یک گروپ همین دستگیری هم دم وای خوشتون میکنیم و پلیلیست مونک فراتون خوشه من دو گروپ پلیلیست مونک هستمون یکم در پلیلیست مونک خوش نیستم همین ساوبشتوا کنیم دیگه انا گروپ های ساوبشتوا در خوش کنیم کلینه اونجا ده نمیدونم چند کسی مگر وای ادمین کیه اونجا ده بزی باشون اونجا کنیم ساوبشتوا ده چون کس ما اونجا ده خوش کنیم زور میشه 5 کس میشیم ما شویم پیاز خطی گالوسی هر همه میشه این اسکرین کردم نمیرتونم نمیده کنم گرفتم خانم هست کردم من کردم شست خود کنم دلیت کنیم رو گرفتی باری ویدیو کردن میکنم ای راستی میگم دوباره جمع محل فرد یه روز گالوپسی بود بیسه خب رحمت سلامت باشه نمیده من کرده اسکرین من اسکرین کردم نمیشم دخترها کوپه سال مرام خوش کنید کردم برام صبح دارم خوش کنید من کل سلام باشه انا اون گروپ ای بینه که صبح منات ادمینش کیه یا دوای کنم خیلی خوش کنم سر لگت کنم فقط صبح استفاده دارم نگیم کارتش یکم با دیدش کف میکنم خیلی کنکم گرفتم نمره شما را مینه سکرین کده اوت کنیشه باشه فقط صبح دارم نمیرم گرفتم نمره را دارم
Ama غریبه به فکرم نمیدونم خب گوش نه به غریبی сообщество мы 1000 подписчиков бас сообществото нам немешавад номерро гирифтем фаҳмидам омадам салом алейкум баҷон ва алейкум салом нази куштон метин хуш омадед 38 лайк раҳмат барои лайк оли видео каданои партия ман дар канала мемонам бад видеои тайёра дар зиминдагӣ дар канал монда калон нами кия просто доступна админаи анаму группада духтаро ки салом алейкум ва алейкум салом сизин намакасасоз худошкудам алейкум салом салом алейкум сизин ва алейкум салом хуш омадед вазина куч метин хуш омадам лайк раҳмат барои лайк хуш омадед соз худоро шукр раҳмат шумо пурсем шумо сӯзен саломатӣ хубе фарзандатон хубе چی با آواز پست آوازم پسته نمیدونم پس ممکنه نیستم توش کسی که برای جنباره ندارم سمکه چه کنم
کانای خدا ساز باشه نه وقت رحمن پیجون دیوش نمیدونم من با قیب نمانید در رحمت سالمان باشین دونه رحمتی کلو مفتستیم طبیعت شناسی خوبی میدم میدونم دادم برایم رسیدی کنم من تمامی روزی شوهر اومد محلش خوراک مامتینی بیکشتیم و در این دختر رو بازی کرد بازا تازه میدارم تمشون میکنم
여기 샵시몬다 그지?
سلام چطوریم علیکم برای علیکم سلام شکر سازی سلامت و چیکم سلام علیکم و علیکم سلام بهترین نکوش دادم تونم سلام سازی شکرم ما در اسکی ها فهمم ما در ساعت 19:51 و نماز شام نشده بر وقته شكرا سلكة تبير ذاكر بيت كنتا
علیکم تماشاگران عزیز، همگیتون خوبین؟ امروز تیار میکنیم با شکلالا، نمام محصولش خیلی خلیصه. همه میدونن همه میخورن چیزی بالستن داشتی پلاو. همه میدونن همه میخورن چیزی بالستن داشتی پلاو. چیزی بالستن داشتی پلاو. آشی پلاو عجایب عرف و عادت عجایب پنج سحر عجایب آشی نهار عجایب آشی پلاو خوشمزه آشی پلاو بامزه لذت برد دل و جان آشی پلاوی تاجیکان همه میدونن همه میخورن چیزی بالستن داشتی پلاو. همه میدونن همه میخورن شما تیار شیزم شده زننده آمده نحویج ویدیو رو با اخیر میرسد و همه شما تنیسیات عمری در روز قربان من همه چیزی قیمتترین در روی دنیا سلامتی عزیزان دل من خیر تا ویدیوهای آینده خداوند همه گیتون نگهدار. سلام علیکم تماشاگران عزیز، ما مکتب اومدیم اونی سای درس گرفتم خونه رفتیم اینا پیش خونه در دست پلاشکات کردن در بابای برفی مکدیم در بابای برفی ماسکا پوشاندیم در طور سرش بود او خونه در اومدیم خدا را شکر صبح سلامت در خونه رسیدیم اکو سر میکنیم سالینی کپوستو سیوکلاقتی سرخمی فاسونه ایران کапусту реза мекунем ҳамин хел када дар душ мерезем лавлови рис чеснок укроба вале чизошай куҷои сахтиш ҳамуна ҳамин хел када реза мекунем дар сатилча мечинем яхи сатил пластмассияку ай майонезо баъд ҳамаша хушк када мемонем дар оби кишомадагия мерезем. این سطیلچه ما 5 لیتره های 3 قاشق کلون نمک میاندازیم شانمخه 1 قاشق کلون اکسوزی 70% 9-70% ایکو امو بعد ایروش رو بکشوندگی را میریزیم در بولش وای میکنیم 1 تریلکه را میپوشونیم و بعد دهنکش را محکم میکنیم سطیله 2 هفته تیار میشه سالینیمو. آب جوش اومدگی را ریختیم انا میخه تریلکش را میمونیم نهانش را محکم میدیم 1 بار شکرک خیمی جمونیم شکلی نمک و بایوش آواش نمک همش ای مگزین پتیور خیلی چکوری گرفتیم دروشتا نمک و شکر هم داشته همش تیار بوده در وای میکروونوفکا میمونیم و کنچ خیمی بیا یکم با پاپرود بکنیم کنیم خیلی پچکش مثل میکروونوفکا میمونیم شه جگاری ما تیار شدن اکنون ببینیم که دروش چی خیلی اومدگیه انا خیلی دروش اومدن تماشاگران عزیز همش شوکت شدن جگاری ها بیاد نمازه فصل تماشاگران عزیز ویدیوی ما در همه جا به آخر میرسه هم اکید خداوند نگهبان باشه در پناه خدا باشین خیر مسلمانان روی دنیا تا ویدیوهای آینده. سلام علیکم تماشاگران عزیز بلوگ ما سر میشه از خوراک شامگاهی انا سبزیش ریزه کردیم همه محصولاتش همین ریزه میکنیم 1 نمود
маҳсулотро реза карда тайёр карда мондем. Анарху якта пиёза айтёрка мебурорем барои даруни фарш. пиёза медозем дар фарш, намак, мурч мекунем, куллашро мекунем майда-майда. Салому алейкум ва rahmatullahi ва баракатуҳ. Ҳамаи хубин иншоалло. Ва алейкум салом апаҷони шафоат. Сизин саломатон хуба? Рафтин чӣ? Birinci medozem farşı тамошобинони азиз, мастоваи мо тайёр шид. Реза мекунем зеленша. мастоваи мо тайёр шудан. Ҳамин қиёмат камтар зелен мекунем, кефир мекунем. видеои мо дар ҳамин ҷо ба охир мерасад. ай ҳамаи шумо миннатдорам ки дастгирӣ мекунед, видеои моро тамошо мекунед. худованд ҳамагита нигаҳбон бошад. мардуми хуби мусулмони рӯи дунё дар паноҳи худо бошед. хайр то видеоҳои оянда. худованд нигаҳбонтон бошад. салом подписчикои азиз, рӯз мекунем манту. созанама каса хубе. медозем мурч чайна, зира, равған камтар, намак, арғаш. Подписчикои азиз, ина фарша тайёр кардем. Ака мекунем зола, шакол, намак, ягдона тухм. Звола гифтем сета звола шит, зволаи манту. зволаи мо тайёр шид. Местам дам як ношта кунем. Баъд кӯча мекунем.
Ora pečením dávám fazanové, takže kantarovám tady. Mám tu kalon, jak to šo nechysírníky. Jak zvolám matına kalem detalisti mám tu fazakši. I diyem şatına nekneme kozir. مانتو را میمونیم در بالای آب جوش آمدگی. بعد 45 minut مانتوی ما تیار میشه. подписчикای عزیز نه مانتوی ما تیار شد. بازی خویی میکنیم زیرا بایی که خودم تیار کرده بودم تابستان. این زیرا بایی گرفتیم در ای. بازی میکشیم مانتو را. این زیرا بایش تیار. تیفیرای در دروشکان در آب لیمون نمک زیرین دختگیم رنگ چکه خون میشه. این подписчикای عزیز خویی میکنه مانتو تیار شدینه. باز میبرداریم شما یک تاشا گفتم چشیدم گفتم تیار شده باشه یا نه تیار شده اک میبرداریم. این подписчикای عزیز تیار شد مانتوی ما کشیدیم مانتو را همه چیزش تیار دروشکان در زیرین میچوشم. میبریم دوستان میشنیم خیمانوش توی تمام خیلی در اینجا ویدیو با اخیر میرسه خیلی در تمام خودمان باشین هم مردد خودمان نگهدار شما اندنی مسلمانی روی دنیا در تمام خودمان باشین خیلی تا ویدیوهای آینده. سلام подписчикای عزیز. روز ما برآمدیم راگوفکا без площадкада контакт без бозӣ мекунем хотям сифош баъд магазин медироем насиб хона то 17 дарс насиба 17 насиб дарс мерам баъд берун хотям бозӣ мекунем бахча гирифт شما چی هم نسازم подписчикای عزیز مردم مسلمان روی دنیا سازن همونطور بریم ما همینجا بیستیم سیام کنیم جاش رویده بیرم ایوالنده بازی سرکه فکر Давай подружимся, Юженька, с тобой. Вьюга кружится, снежною зимой. Да мы подружимся, Юженька, с тобой.
южненько с тобой. Давай подружимся, южненько с тобой. Вьюга кружится снежною зимой. Да мы подружимся, южненько с тобой. Вьюга кружится белою зимой. Давай подружимся, южненько с тобой. Вьюга кружится снежною зимой. Да мы подружимся, южненько с тобой. Салом ва алейкум салом. номерро додум добавитон мекунад. Просто дастум найку, амна додум номерро добавит мекунад. Хуш омадем Шаҳло. Апай Шаҳло. Ту каналам хешид омадеста, канали хичонеса фикрам. Салом алейкум. Ва алейкум салом. Панҷакен зарафшон хуш омадед. Хуш мекунед. Гуҷуда? Гурбат. Ва номеротона партена қуштон мекунем группа. Салом алейкум. Ва алейкум салом. Ман Исфара 88. номи каналтона дига кадед. 44 лайк. Раҳмат барои лайкҳо. Исфара 88 канали бачагӣ набуд я бача ба фикрам пеши буд. Группада ҳама духтару занон. Иншаллоҳ голхоҷада. Чӣ мегӯяд? Намедонам. Салом алейкум. Ва алейкум салом. Канала фурӯхта. ин канали навтона? Ё шумо канал ай ӯ харидед? Ай соҳибаш. Фаҳмо. Силка боромон кади кудудар. Як тамоқ бастаям, як тара удаи обнамиштагӣ мешавад. Имро закрепить кунед. Майлш.
Не, закрепить как. Если кота удалить как камыша. İndi yumuş. Hava fahmı. İşim kanalı ختنه. Şlipancım like. Rahmat barı like. Konuşumu da. Tepişaki. Şamazı konuşmayayım şu anda. Я балда священный закрыть. Надо же, я кому и урожай. Она мне тоже пьет. Жарить не хлеб, жарить не шабат.
Kapusta medyuzem şerbeti. Diyor kantar şerbeti. Yine bugünkü düşünmeyi karşı milyon kadın pati. Derdi derin derdi ehyai vatan هدیه‌ای از دان بهشتی ما وطن وطن شهری تو بی سر نداشتی ما وطن وطن چیست استقلال بی‌صد داشتن بردیاری خوب محبت داشتن چیست استقلال بی‌صد داشتن Kapusta şimdi. Ana coisa, medyuzem kapusta. Yine biostak balgarski deniz jariçi gibi. Şöyle jariçi takmedim. در زمینی شورتی آزادگان Daha şöyle düşün. خانه‌ای مهر و صداقت کاشتن Kapustimo tayoshi tam şu dünyayı صداقت کاشتن Ozir fajnie proszę, się. Wyglądają وطن وطن شهری تو بی سر نداشتی ما وطن Teyzem bütün varı durmuş. Tam şu bizim hamir marası. Hamir birinci kapuşisti fason. هدیه‌ای از دان بهشتی ما وطن وطن شهری تو بی سر نداشتی ما وطن وطن هدیه‌ای از دان بهشتی این موزیکا در همون ویدیو ایوخی نمیشوه. همون اولو ویدیو میکردم مخم نمیفهمیدم موزیکا را پس کده باید موندن شه. بعد یاد گرفتم. بعد در همون ویدیو های موزیکا من موزیکا موندگی نیستم. وقتی ویدیو در موزیکا میمونی که ما اونجا канал کم ویدیو میکردم. اولو بگیم ویدیو یکم دیمو هم وقت آنیو. و موزیکا را بلند کده میمونم. بعد یاد گرفتم که پس так کده میمونده. باز بسیار ویدیوم دا با موزیکا نیست یا خیلی شده. باز من اگر موزیکا یکون چی موندگی نیستم و تلفن آوازش بلند میکنم امو چی میبرویه. آواز ویدیو بگیم. خیلی خونه دا آواز هیچی موندگی نیست. اما تیشنه. Moskva dayım ben. من 8 سال میشه مسکو داریم تاجیکستان نرفتم. آه که دیگه چیکار میکنیم؟ من خونگی همش همینجا که هستن زیغ نمیشم. آچم خواهر دارم همش همینجا دارم. خواهرم پکن است که انشالله میایه قد دخترچش شوش دیگه هم همینجا دارم برای وای او قزیغ نمیشم. 8 سال شدین همینجا دارم تاجیکستان ندیدم. آچم اینو میروم با میایم خیلی. بسیار وقتشون مسکو دا میگذره تاجیکستان دا کم نیستن.
مهر و صداقت کاشتم، دانه مهر و صداقت کاشتم، هدیه‌ای از آن بهشتی ما وطن وطن، شهری که سرنوشتی ما وطن وطن. میگم خونگیمون همش اینجا دکستان برای عوض زیغ نمیشن، میروند میبیان تاجیکستان. بسیار وقتشون بگیم خونگی رو همین مسکادا میگذارن، تاجیکستان کمتر میستن برای ممکن زیغ نمیشن. ها خونگی جان او چند دو درم و خواهرم نصیب پگه میبیا قید دختر چش همه من هم مسکوا داریم، همه هر سده ده هر کجای مسکوا بگیم میره میایم اخی دوری بد نیستیم، خبرگیری میریم و یا میبینم خیلی. برایم قضیه میشینده ها 8 سال شده گنی ما این مسکوا داریم. آچام اینا که میبیان برایم بعد ممکن برایم خما میگیم زیغ نمیشه مگر یونا باشن از زیغ نمیبرید ایجا. خواهر ما 4 سال شد ندیدم توی کدن در تویش نرفتم دخترچه دور شد که اومده سیاه چون اخیر نشدم به چراغ چون اومدن برای خبرگیری. هم خیلی کده گشتیم مسکو رو وطن کده خیلی اونا یاد میکنی با تاجیکستان ها نمیدونم ما شوهرم نمیمونه رفتنی با کودک درس میخونه اینجا. حاضرانه وطن ها که خیلی خیلی دیگه چکا میکنی
همه همین مردم کار کنی و ایدیم زندگی و ای همه چی عقیفی در اینجا. ای توی تماشای همه چی. من خواهرم توشی، دودرم توشی، نرفتم تویشون ده. سلام به همه. و علیکم سلام. Ayşe konuştum dedim. Ягон қастан силикатона берем, оны да закрепить کنم. Cevaba bak. Sözlerine makasa sözlükte başı kar. Rahmat. Savunman hoş. Sözüm. Efirم برک. ها افیر چند بار کدگیم کو؟ نمیدونم چندم افیره اینه که من خیلی افیره یکم بار کدیسم خیلی پلیلیست تا میمونی رفتن میگیره ویدیو. شما که نشناختم. افیر من یکم بار در اومده این چی؟ مگزین این کیم کدام ویدیوی قریب چند ماه پیشه. آزی هم خیلی افیره یاد دادم. ویدیوی که میکنی همش پلیلیست کرده میمونی. بعد افیر دنم خیلی میمونی ویدیو رفتن میگیره. ها بچه.
تماشا میکنی ها خلینه که میخوای افیر نقصتر بوده چیم و افیر دیگه حواسم رفت شما کانال ندارین подписчики نشناختمتون بسیاری و همین گلانیتون و نامتون علیش میکنی بعد وای میکنم نمیشناسمتون بدایی وای گلانیو خب میشناسم که بسیار ها بسیار مگزین من کانال ندارم ها فهمه ها کانال فرستادستون فهمه مهمونی نه مگه شما یا بر وقت این در کانالی من تو پسویا ها فهمه رحمت برای دستگیریتون Ayşe silkatam بیار وای کنم زکریپیت کنم تو نه یکم کسی که کانال تو نبری زکریپیت کردم این بالا ده یکم کسی که подписаться میکنه کانال شما
میگه که پرسی من در گروپ ادبی نکده گفته ایو ندارن چی واتساپ همینجا بود رفت و فکرم موزیکا را گنگای کدم کشت موزی
ما آواز کشتگی بودم برای هوای بی آواز بود و خیلی سلام علیکم و علیکم سلام. خواب نیستیم اگه جا خوابالی نماز شام نشته نمازی بعد یک 5 minut از اون میگم مدا بر وقت هلی آدمای آبونه شوید. شما واتساپ نداشتین کو ایما تام برآمده گروه قش کنیم گفتیم من نشوزی من افیر فیسبوک میکنم این از اون گفتم من شما میخونم با می بیام
Мамидону ки сохранить карт номератона ко просто и доступно сохранить, когда нمیتونم گفتم که باید ندارم واتساپ این نمره بود دیگه بازی کنی سکرین کردم این اول کنی و دالتش کنی نمره بازی کنی برای کنم سخنید کنم پیوت همون نمره بود دیگه گرفتم نمره رو بازی روی میکنم کنی می برای واتساپ تو همین نمره تو بوده نبر اومده السلام علیکم نه چی نداره واتساپ نمره واتساپ اون دیگره چی پنجاه رحمت برای شما ده منتون چی نه همین نمره چی بابا هم اومده سوال کو خیلی با سخنید کنیم با واتساپ نکی نماره نمیدونم همو دروی واتساپ دروی این کنی نامشه چی نویسته سخنید کدگی سبرینه نامشه نویسیم بعد این کنتک میبره همون واتساپ ده بفکرم نمیدونم هرچی منم با اومده یا نمیره شما ما давай сохранить کنم کنی
بگو نام نویسید. Hiç vurmadı buraya falan. سلام میکنم جان چه شما ساز خدا رو شکر و علیکم سلام هزینه کلوچ متیم تون نه کلوچ دادم تو نه ما رفتم با بیاین ما چه ایشه شناختم تو نه دوباره او کازیر کنید ها ما امیر حیران شدم که چی باشه این زیر کدم شه نه وقت شما رو قریب در اومده واتساپ دا پرستنی بدم خیرت گفتی حیران شده نیگو کدم اومدم آوازتون سوز شد ها برای هم بوده آوازو بزیب رفتی سر دگنی گفتم نخوندید به فکرم ندیدم ممکن من تلویزیون را گیرم کرده استبدم وای هشون با تلویزیون گیرم کنی برای هم ندیدم ممکن یخی جون نبر آمد بستی بد بود نه یخی جون نه با اینا میره شونو کنی گیره ما سکرین کردم اکو شما گرفتی اینشو نویسین میگه صبری نگرفتی شه ما سکرین کردم اگر نگرفته باشی روی کنم تا واتساپ دا چی بایستی ایمان برو من به صورت میگه نمره نوشه گرفتی صبری نه بازی نویسی تک نگرفته باشه از رویت کنم سکرین کردم حتی کنی آزینه از درام
53 لایکی. رحمت برای لایکو کشتن داد. چی پختیستی نوازم کردنی چی کردیستی آنایدم ویدیوی کهنگیم اوندagim خودم نمیدونم چی کردیستی نوازی کنی بینه میره چی پختیستم ها با فکرم وای میکنم اوزی بوتربرود نه خودک همیشه کدوم پختیستم نوری گلاب کلوش دادم تو نه واتساپ نبر اومد تست کول کردیستی اوه تست کردیستم ایمون برومد یحیی جان این همش ایمون بوده ازشی واتساپ ندارن چی تلفن da zaryad benim zaryad şundan biraz çanka düştü bu. Пошли течики не Москва дайма. Течики را 8 سال شد ندیدم zaryad benim telefonum دوستان دارم من نمیشم تون میگم Moskva kadam şart değil. Moskva ne metro altı fayadayım Moskva'da xdış. Şehirde ne metro değil. Metro altı fayadayım Moskva'da. خیلی Moskva'dayım. Yavazam خوردم نگین خدا که دوشنبه را یاد کرده نه ما را یه روز حواظ کردیم که یه برکن مهدش میبرو خواهی کردیم به مزا آمد ماشین خدا کشید همین مهمانی نوازا کلیپید کنیم بعد شما را بازا کلیپید میکنم که یوریک
نخته هم یادم که آبنا شوین و کامنتاری شمونه میشون یارا صورت همی چیکو سمایلی کوی سلام و روچکا می نویسیم خیلی رامونی уже میفهمن که آبنا شو میگن نشدم اومده نمون چی در که سمایلی کورا شورا کو میفهمن میشون تو
اومده کلوچ میتیم کنم چخلی نمایی اکانت شما توبه عجیب نام سازی خوبی اپا ساز خدا را شکر احمد شما سازی خوبی میخوام پیش یه خیل دخترایی هش میگیرن واه بچه رحمت کنه خدا نقص کشتی میدونید که حالی یارم بچه خدا نقص باشین همه وقت چوکه دست هیچی نمی خونه داشتم بکر کور برو کردیم دیگه بیکور خونه داشتیم نونی قاق دست ما درست کنی نه فیر نام پختستان بگیرین یا دوتاشه پیشک تانکو پیشک دا دچه قد دختر مام دچه دا مام پاپوگای آوردم ما پیش دو دارم نو رفته بودم دچه قریب 17 روز همجا بودم پیشک دا دچه مونده آمدم نصیب میارم شه پگه یک شب با امسنو سفر دارم طرف های دچه با مهمون میای تاجیکستان پاپوگای چطورش شو نه ندونم پاپوگای ما دیگه نیستی گمورده فیرو ده فیز نشون دادن همیشه اگر پاپوگای نشون میدادم بسیار افیراد نشون میدادم پاپوگای کو موش نیست پاپوگای میدونه که نخونه دارم پاپوگای چی
تو چی تو تیمشه به فکرم یزن خیلی بجام ساز اختراش کن کردم شما را شناختم مرا نشناخته استین شما من نشناختم تراستی بیا بودش شما کانال دارین یا که نه یا داشتین کانالتون رو دلیت کردین نام کانالتون چی نبود استوکلت همه شما همه نه شبکتون در سرتون همون شبکتون شناختم با فکرم همه نمیدونم با اگر خطا نکنم نمیگم شما اگر نشناختم مرا نازش رسه نگم بجا شما خیلی بوشه نامتون حالیش میکنی بعد نمیشناسم مخنم خیلی هر روز بیاد چی می نویسین یا کارستان نام دارم بجا همه رو میگم خیلی نه هک جا دونم همه البته کی نباشه یه روز در افیری ویو بدین کو ایرانی ده هموین شما موزیکای ایرانی میمونن کو افیرشون نامو دیدم برام kanalım ya kabristım. نشناختم
Солзай куром, дураш курамат. Падёнами лайкаешь. Бина. Чиба? Ассаламу алейкум, ва алейкум салам. Панҷ ҳафтум лайк. Раҳмат барои лайкҳо. Мама, привет. Откуда ждал? Спасибо за лайк. Оля, привет, красавица, как дела у тебя? Спасибо, пожалуйста. У нас жара. Оля, как тебя зовут? У нас жара. У нас тоже так жара. Что говорить? Что готовите? Это лепешка. Я тебе говорю. Меня зовут Оля. Меня очень приятно. Ассаламу алейкум, ва алейкум салам. О, кулча. О, кулча. А меня очень приятно. Спасибо. Созен хубен сос, худо ба шукур Ахмад. Очень приятно. Красивый. О, чуки попиш. Ширки короче, чуки попиш. Вечера твоину митрают мегире ки афта бен мигзара. Привет, Сузека. Привет всем. О, клушонати. خودم پختستم ویدیوی کیم کدوم وقتا انم خیلی بایدمون رفتی سینه فیرده نه تر بستن وارم привет. Можно познакомиться. Привет, Вилли. Приветик. Можно.
negativt zamrzą, naверно. Хор. Булочка казала мама. Девочка, да, замуж. Зор хотел. У меня муж есть. Що дождь вечером? Два девочки. Она не говорила, то может. Немножко подержи. Всем удачи. Спасибо. І чай. Канал. 마우스 위교만 이거는 그냥 간요 스피너. 축하드립니다. Кадестику. А, 이 булочка. булочка و درشت وارنی داره کام خری.
میرم ببینم مردن چی. Булочка там уже манту позисаш. Çıkıyor. Hiç inemci de işlem ağzada Sabrina. Bir hafta ister ki. Çıkarmış da buraya. Şey, mantu hakkı buluşka tam şu mantu позисар kadın bu. Kadısını. Bu da. Da zaryad monda kimşa. Ki zaryad namura. Mantu میخریم mantu استایور میشه میشینیم mantu میخریم یه چیزی با مزه دوست دیدم با mantu کشید تو kurtağı bromadis dayıcı tu ve buluşka bromadis de hem aralar. Da zaryad monda kim uydu? Kan çanka gifse ki zaryad maya bar. Что дашь, просим, почти. Почему-то 4 колеситы. نمیدونم خیلی. اما چرا اسپیت کدیسم این قدر آبخودا کی میخورده باشه کدوم بعد مایال هوا ماشیستی. چه کنجه. Sabrina super kılınacak şey oldu. Test gelsin şustri. Oh. İşte video kim kadın vakti نمیدونم پورچلیک شبری süper kılınacak şarmanda kadın. چی بده اینا mantu pıht. Badi mantu çi باشه bu. Aman şunu. باید تیورکا آورده بود و چند بعد به همون چی کدم پیوزم ریزه میکدین سابرینا
من هم باید karışık سبزی میکنی که سالاد من خیالم که همون خیلی تست کنی هیچی نمیشوم نوبتی نوبتی دامادر رو سرشید کلچک دستش بریده که نوبتی داماد تو شفته دسته نمیدونم که نمیدونم اسمها چیز که دسته و بعد همون تیارکه خطی چی کردم خودم که رنگی همون سبزی رو همه بری وای نمیکنم پیاز همه تیستی زیزده نمیکنم نگاه میکنم دست ما بریده گریف قریب 1 ماه ده سس شیده وای صبرینه دستم بعد وای 5 ماه نکیم همین چلیکم ده نمیدونم مکاله استا گم نشوم خیلی گنده بود هیچ کار نمیشه بیزه بعد برای سه چقر گرفته بودم وایش خونه قشمت چلیک مالیم یه روز وای کنم پاگاناسی واتساپ ده صرفته می پارتون بینده 5 موندگی اینوش کش تایور شده هم چی پخت چی پخت استی هم چی اصلا نمیدونم ayağım isi buluşka vurmadıysa isi mantı vurmadıysa aralaş diysen al kutu. Al kut bazı tamam şد. تمام شد al kut tamam şد که بنا اینو ایچی میشه پدر کوی در چی آورده بودن و چون سول نهاده بودم میدونم ایده هوایی به فکر پدر که پدر که سر شده خوردم بسه که کمتر دم میگیریم خیلی من خیلی خوب خوش موده در پناخته باشه اخدوانی نگهبانتان باشه نویستگی داره ها می نویستیم آخه وایده چی که دادم رحمت شما دم سلامت باشین کنکورسی وایده بدم کو صبرینه ایدی زیره و هم اروسو دا اشتیو کرده با وای کردم دا اروسی می نویستیم آخه زبانی خمان نفهمه چی؟ ای با فکرم که چین میکنم نمیدونم خود مایود من برو اومده یا خیلی ویدیو کیم کردم خدا چند موشی چون موزیکو بی نمیشه چی میشه ای چی باشه ای خود نمیدونم ای رنگی را گالگ یک نمود پیچینی خواهرم ریتسیب شده بود
Hoje já mami, eu sabe na bad bezug mekanuma ko firme ista tu sahara. Hoje WhatsApp rum navistiyam. Kan çi میگه؟ Peşime karakardıs. Напрумадан айму гумши драфт айму хонему дамде та дидима пашай сию калм. Куҷо шуда намедонам нест шид рафт. Хуб равӣ. Як вало кадабу кишешаки шави дурузлагам натиятам. Куя WhatsApp дурум. Чӣ навистаги? Корпомадан чӣ бификр?
آواز میبرم ایفیر باز شدیم که باز میکشم کنی قهوه تازه دا گرده چی گب میشه با